شورای علمای دینی کابل میگویند حمله بر جاهای ملکی، شفاخانه‌ها، مکاتب، اماکن مقدس و کشتن مسلمان‌ها در این جاها از نظر اسلام جایز نیست. عبدالبصیر حقانی رئیس شورای علمای کابل میگوید الله رب العزت می فرماید کسی که یک مسلمان را قتل می کند قصدن جای او دوزخ است برای ابد. شورای علمای شهر کابل حمله بالای مکاتب، شفاخانه ها، مساجد و اماکن مقدسه را تقبیح می کند. این از دیدگاه اسلام حرام است. آنان گفتند حمله مسلحانه بالای قلاردوی شاهین در ولایت بلخ کار دشمنان مردم افغانستان می باشد. مسئولان شورای علمای کابل همچنان گفتند صدها تن از سربازان قلاردوی شاهین هنگام این حمله در مسجد در حال عبادت بودند. آنان بر اساس آیات قرآن شریف و احادیث پیامبر گفتند هیچ فردی حق ندارد هنگام عبادت شخص دیگر را از بین ببرد. آنان از حکومت خواستند هر فردی که از داخل قلاردو با مخالفین همدست شده و چنین حمله را انجام داده باید به سخت‌ترین جزا محکوم شود. عزیزالله مفلح یک تن از اعضای این شورا: دولت جمهوری اسلامی افغانستان خواهش ما امی است که کسانی که در این حادثه دست دارند باید چیزی که قانون عسکری، قانون اسلام فیصله میکنه اونم قانون باید تطبیق شود. این در حال است که ریاست جمهوری افغانستان گفته است تحقیقات در رابطه به حمله خونین بر قلاردوی شاهین در ولایت بلخ آغاز شده و اگر مقامات بلند رتبه آن قلاردو هم دخیل باشند تحت پیگرد قانونی قرار می گیرند.